سلام دوستای خوبم. ما داریم آروم آروم وارد مبحث سایه میشیم. سایه هم مثل خط یه سری اصول داره که ما باید یه دستگرمی هایی رو قبل از ورود به مبحث سایه انجام بدیم. به عنوان اولین تمرین بچه ها مداد رو به صورت خوابیده روی کاغذ قرار میدیم و با پهنای گرافیت لکه کاملا سیاهی رو ایجاد میکنیم. به عنوان دومین لکه فشار مدادمون رو کمی نسبت به لکه اول کمتر میکنیم و 1 درجه تیرگی این لکه رو نسبت به اولین کمترش میکنیم. همین کار رو برای قسمت بعدی یعنی لکه سوم با فشار کمتر مداد انجام میدیم. این کار رو بچه‌ها تا جایی که میتونید ادامه بدید و سعی کنید طوری کنترل کنید فشار گرافیتتون رو که این لکه ها تعدادش از 7 کمتر نشه. آخرین لکه‌ای که شما میکشید باید خیلی خیلی کم رنگ باشه و نزدیک به رنگ سفید. به عنوان دومین ردیف همین کار رو منتها این بار با سر گرافیت انجام میدیم. مداد رو به حالت نوشتاری دستمون میگیریم برخلاف ردیف بالا که از پهنای گرافیت استفاده کردیم. دقیقاً با سر گرافیت هاشورهای موربی رو میزنیم و سعی میکنیم که مرحله به مرحله هر لکه نسبت به لکه قبلی خودش 1 درجه روشن‌تر باشه. این کنترل رو تا جایی که براتون امکان داره ادامه بدید و به لکه کاملا کمرنگ در انتهای کار برسید. خب ردیف سوم بچه‌ها قراره که یک سایه خشن به دست بیاد. برای همین میایم از هاشورهایی در جهت‌های مختلف و اصطلاحاً هاشورهای زمخت روی همدیگه قرار میدیم. اینقدر این خطها رو روی هم میاریم تا لکه اول کاملا سیاه و تیره بشه. لکه دوم هم همینطور. دقت کنید فشار گرافیتمون به کاغذ باید مرتب کمتر و کمتر بشه. و حتما بچه‌ها از همه جهت‌ها خطهاتون رو روی هم بیارید. ما بعداً توی سایه زدن هامون از تمام این روش ها خیلی استفاده میکنیم و هر چقدر شما این تمرین ها رو بیشتر انجام بدین بعداً طراحی های لذت بخشتری رو اجرا خواهید کرد. گرچه بچه ها همین پروسه تمرین به خصوص تمرین سایه خیلی میتونه به صورت مجزا لذت بخش باشه و باهاش کاملا مثل یه بازی برخورد کنید. خب میریم سراغ ردیف بعدی. ردیف بعدی بچه ها میخوام یه بافت فشرده و فرفری ایجاد کنم. یعنی یک تکسچر یا بافتی که بعداً شاید برای یک سری اشیاء خاصی مثل حوله، مثل برخی پارچه ها و یا بافت های برزدار ما زیاد ازش استفاده میکنیم. دقیقاً مثل ردیف های بالا لکه شماره 1 کاملا سیاهه و هرچی جلوتر میریم فشار گرافیتمون به کاغذ کمتر میشه. همینطور که میبینید بچه ها حرکت دستمون جوری باید باشه که خطوط در هم تنیده کاملا توی همدیگه قفل بشن.
کنترل فشار دست بچه‌ها خیلی مهمه و بستگی به آمادگی عضلات دست شما داره. یعنی تمام دستگرمی هایی که ما جلسات قبل انجام دادیم باید تا امروز باعث شده باشه که عضلات خیلی ریزی که توی دست شما شاید سالهاست ازش استفاده نشده به حرکت بیاد و باعث قدرتمندتر شدن دست شما توی کنترل حرکات خیلی ریز بشه. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم دقیقاً مثل فیزیوتراپی برای دست شما عمل میکنه این تمرینای دستگرمی. پس بچه‌ها هر چقدر که میتونید دستگرمی کنید بدون اینکه احساس کنید وقتتون رو دارید تلف میکنید یا اینکه فکر کنید هرچه سریعتر باید بتونید شکلای خیلی پیچیده و زیبا بکشید، چون به هر حال شما بچه‌ها به اون مرحله میرسید. ولی اگر پایه شما قوی باشه، بعد از اینکه وارد بخش طراحی شدید سرعت پیشرفتتون خیلی زیادتر از کسی خواهد بود که خطهاش قوی نباشه و بالاخره یه جایی توی مسیر طراحی حرفه‌ای مجبور میشه که متوقف بشه. خب بچه‌ها ما تا اینجا شورهامون رو به صورت لکه لکه کنار هم قرار دادیم. الان میخوایم بدون اینکه دستمون رو از روی کاغذ برداریم از تیره ترین هاشورها به روشن ترین ها برسیم. ببینید خیلی ملایم فشار دستمون رو کم و کمتر میکنیم و یه بار هم برعکس از هاشورهای خیلی روشن مرحله به مرحله با کنترل فشار دستمون به تیره ترین بخش میرسیم. به این صورت بچه‌ها تیرگی ها رو به دست میاریم. خب الان میخوایم یکم حالتهای جذابتری رو تجربه بکنیم، یعنی به صورت متناوب فشار دستمون رو و تیرگی هاشورهامون رو کم و زیاد بکنیم. بچه‌ها به این تمرین ها به چشم یک بازی نگاه کنید و لذت ببرید از فرایند انجام این تمرین ها. سعی کنید اونقدر از انجام این تمرین ها حس خوبی بگیرید که اصلاً متوجه نشید که قرار بعد از این تمرین ها تازه وارد یه بخش جدی تر بشید. تا جایی که ممکنه از همین مسیر سعی کنید لذت ببرید. تا جایی که میتونید بچه‌ها این تمرین رو انجام بدید. بعد از این میخوایم یکم با این فرم ها و با این تبدیل تیرگی به روشنی توی این هاشورها یک کمی تنوع بهش بدیم و بازی هایی رو انجام بدیم. ببینید مثلا میایم یه قسمت هایی رو فشرده تر و تیره تر و یه بخش هایی رو کمی عریض‌تر و کمرنگ‌تر میکشیم. خیلی میتونیم بچه‌ها بازی‌های مختلفی با این خطا بکنیم و دستمون رو حسابی ورزیده بکنیم. سعی کنیم در تمام جهات با زدن این هاشورها دستمون رو قوی تر بکنیم. ببینید قسمت چپ کمرنگ، قسمت راست پررنگ. 2 مرتبه کمرنگ، قسمت راست پررنگ. حتی میتونید یه بخش رو کاملا کمرنگ و بخش بعدی رو کاملا پررنگ بکشید. مهم اینه که تمام این تغییرات
کاملا آگاهانه و با انتخاب خودتون باشه، چون قراره این تمرین به ما کمک کنه که ارتباط ذهن، دست و چشممون رو قوی تر بکنیم. دوستای خوبم، قراره که جلسه آینده خیلی جدی‌تر وارد مبحث سایه بشیم. پس این تمرین ها رو حسابی انجام بدید و خودتون رو آماده کنید برای تمرین های جلسه آینده. تا اون روز لحظه هاتون پر از آرامش.